آغاز سلسله رزمایش‌های کم نظیر ایران توسط ارتش و سپاه در کل ایران آماده ی حمله به اسرائیل میشه. به تازگی و از حدود یه هفته پیشه که تمامی نیروهای نظامی کشور در حال برگزاری سلسله‌ای از رزمایش‌های دریایی، هوایی و در نهایت زمینی هستند که از لحاظ کمیت و کیفیت در طول 4 دهه اخیر و حتی نسبت به زمانی که ارتش ایران در دهه 70 آماده ی حمله به افغانستان می شده هم در مقیاس بسیار بالاتری در حال انجامه. و طبق گفته رویترز و CNN چیزی بین 500,000 تا 1 میلیون نیروی نظامی در این رزمایش‌ها شرکت دارند و همین خبرگزاری‌ها نیز به سرعت در حال ارائه خبرهایی در مورد احتمال حمله به اسرائیل و انجام وعده صادق 3 هستند. اما در روز دوشنبه یعنی 17 دی ماه بود که سخنگوی سپاه در مصاحبه‌ای خبر از برگزاری رزمایش‌های سنگین ارتش و سپاه در مدت 2 ماه رو اعلام کرد و خبر از رونمایی بسیار گسترده‌ای در بخش زمینی، دریایی و هوایی و پهپادی رو دادند که شهرهای موشکی و پهپادی به عنوان پایگاه‌های غیرقابل نابودی جدید ایران که در نهایت تجهیزاتی چون پهپاد قاهر، ناو پهپادبر شهید باقری و ناوگان جدیدی از کلاس شهید سلیمانی و بسیاری دیگر از تجهیزات که در ادامه بهشون اشاره می‌کنیم رو دادن و در کل گویا در طول 30 رزمایش آینده ایران تجهیزات بسیار زیادی قرار رونمایی بشه. و ما توی ویدیوی امروز قصد داریم به پوشش و معرفی بخش از رزمایش‌های برگزار شده و در نهایت رونمایی‌های احتمالی بپردازیم. از خیلی خوشحال میشم که تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. همونطور که میدونید با حوادثی که در غزه و لبنان و سوریه پیش اومده و به جز اون با اتمام روزهای آتش بس در لبنان و احتمال شروع دوباره درگیری‌ها، گویا ایران قصد داره به خاورمیانه نشون بده که توان نظامی اصلی خودش نه در خارج از ایران بلکه در داخل ایرانه و به همین دلیل رزمایش‌های بسیار سنگینی در ایران شروع شدن تا هم آمادگی نیروها را افزایش بدن و هم کمی از تجهیزات جدید و ناشناخته را رونمایی بکنن. ایران رزمایش‌هایی که قراره تا 2 ماه آینده توی کشور برقرار بشن با حجم بالا و مشارکت مستقیم با ارتش ایران رو دنبال خواهد کرد. و به گفته این مقام سپاه اولین رزمایش عمومی شده رزمایش اقتدار پیامبر اعظم 19 هستش که جزو رزمایش سالانه سپاه و بخشی از نیروهای مسلح کشورمونه که هر ساله برگزار میشه و در طیف مختلفی از ماموریت‌ها و بخش‌های مختلف رو در بر میگیره. همچنین قرار بخش‌های اصلی و مهم این رزمایش در ماه دی که هستیم انجام بشه و سایر بخش‌های رزمایش تا پایان سال طول بکشه و در 2 ماه انجام بشه که یعنی ما با یکی از بلند مدت‌ترین رزمایش‌های ایران روبرو هستیم که سناریوی حمله به صنایع اتمی ایران، ورود جنگنده‌های متخاصم به آسمون کشور و یا حملات موشکی به ایران رو هم جزء سناریوهای اصلی این رزمایش کرده. همچنین سخنگوی سپاه اعلام کرد بعد از حمله اسرائیل در 5 آبان اعلام کردند که صنایع موشکسازی ایران کاملا متوقف شده، سپر دفاعی ایران از بین رفته و سامانه‌های پدافندی ایران نابود شدند. ولی تا به امروز حتی 1 روز هم تولید موشک در ایران متوقف نشده و تمام سامانه‌های پدافندی ایران در آمادگی کامل هستند. همچنین اعلام شد که در رزمایش بزرگ پیامبر اعظم 19 در جنوب و خلیج فارس همزمان رزمایش کنترل تردد هوشمند در تنگه هرمز با حضور بیش از 300 شناور نظامی و رزمی و پهپادهای نظامی از تاریخ 22 دی ماه امسال در منطقه تنگه هرمز و مناطق 1 و 5 جنوب و پایگاه جاز شروع میشه. در کنار این رزمایش دریایی، این رژه شناورهای نظامی و غیر نظامی به عنوان بخش از رزمایش پیامبر اعظم با حضور 2000 شناور برگزار میشه که بزرگترین رژه دریایی ایران خواهد بود. اگه بخوایم یه جمع‌بندی بریم، کل رزمایش‌هایی که امروز سخنگوی سپاه ازشون نام برد این موارد میشن: رزمایش اقتدار پدافند هوایی، رزمایش اقتدار نیروی زمینی سپاه، رزمایش نیروی هوافضایی سپاه و رزمایش نیروی دریایی سپاه. نکته‌ای که در خصوص این رزمایش‌ها باید متذکر بشیم اینه که معمولاً در کشورهای مختلف و حتی کشور خودمون هم یک سری از رزمایش‌ها بدور از رسانه‌ها و خبرها انجام میشه و بعد از مدتی مثلا 1 یا 2 ماه بعد این رزمایش‌ها رسانه‌ای میشه و خبر و فیلم‌های منتشر میشه که این کار به خاطر حفظ اسرار نظامی و تاکتیک‌های نظامی انجام میشه. بعد از اون سازمان‌های حفاظتی اجازه انتشار فیلم‌ها و خبرهای اون رزمایش رو میدن. البته نمیتونیم بگیم که این اصول در این رزمایش هم رعایت شده یا نه، ولی با سابقه گذشته احتمالش بالاست.
مثل آزمایش الان نیروهای پدافندی در دفاع از تأسیسات هسته‌ای نتنز که توسط قرارگاه پدافند هوایی خاتم الانبیا در حال انجامه و سردار ناینی بهش اشاره کرد که قبلا انجام شده و الان خبرهاش منتشر شده. اما خب اگه از آزمایش بگذریم به رونمایی ها میرسیم، جایی که اعلام شد قراره در خلال این آزمایش ها دستاوردهای مهم نظامی رونمایی بشه. مهمترین اون چیزی که در بخش دریایی هممون انتظارش رو داشتیم و به شدت منتظرش بودیم، رونمایی از ناو پهپادبر شهید باقریه که الان 2 سالی میشه به دست نیروی دریایی سپاه در حال ساخت و تکمیله و به گفته سخنگوی سپاه، ناو شهید باقری یک ناو اقیانوس پیما هستش که تا 22,000 مایل دریایی و قابلیت نشست و برخاست انواع پهپادهای نظامی و بالگردها به کمک باند پرواز 180 متری رو داره. ناو شهید باقری قابلیت آباندازی و آبگیری شناورهای سبک یعنی قایق‌های تندرو با ویژگی شلیک موشک‌های کروز ضد کشتی برده بلند و میان برد رو داره و به سامانه‌های پدافندی برده بلند و متوسط بومی کشورمون مجهز شده. همچنین در کنار ناو پهپادبر شهید باقری، ناو شهید رئیس علی دلواری هم قرار الحاق بشه که 4مین فروند از ناوهای کلاس شهید سلیمانیه که همزمان با آزمایش دریایی اقتدار رونمایی میشه. به جز رونمایی از ناو، سخنگوی سپاه پاسداران اعلام کرد که به زودی بخش‌های جدیدی از شهرهای موشکی و پهپادی و شناوری رونمایی خواهد شد. همچنین پهپادهای جدید و منحصر به فرد در دنیا رو نیز رونمایی خواهیم کرد و در آزمایش‌های فعلی برخی تسهیلات و تجهیزات برای نخستین بار به نمایش در میاد و نیروی هوافضای سپاه و نیروی هوایی ارتش نیز با هم آزمایش مشترکی دارن. اینطور که گفته میشه این سلاح که سپاه ازش حرف میزنه و پهپاد جدید همون قاهر خودمون هست که مدتی هست خبر اتمام ساختش پخش شده و همچنین با سفارش سپاه و ارتش قرار بود عملیاتی و رونمایی بشه. در بخش دیگه سخنگوی سپاه به عملیات وعده صادق 1 و 2 و 3 پرداخت و گفت که وعده صادق 1 به لحاظ حجم عملیات بزرگترین عملیات ترکیبی پهپادی موشکی جهان بود و وعده صادق 2 بیش از 200 موشک اهداف نظامی و امنیتی رو هدف قرار دادن و 100% موفقیت داشتن. همچنین برای وعده صادق 3 هر وقت زمان عملیات جدید فرار برسه قدرتمندتر و غافلگیرانه‌تر و پردستاوردتر انجام خواهد شد. دشمن با تجهیزات متفاوت و در جغرافیای وسیع پاسخ خودش رو دریافت میکنه. در سلسله آزمایش‌های نیروهای مسلح در کویر مرکزی ایران، فرماندهان قرارگاه راهکنشی ارتش و هوافضای سپاه خبر از رونمایی‌های سنگین داده بودند که جدای از گفته‌های خودشون از اول سال تا کنون بوده. از هوافضا و کلا سپاه شروع کنیم. همونطور که میدونیم سپاه نیروی تهاجمی ایران هست و همیشه سعی شده سلاح‌های بازدارنده رو به کار بگیره. اول از همه نیروی دریایی سپاه 2 محصول رو قرار رونمایی کنه و حقیقتا این 2 محصول از تجهیزات آینده‌دار نیروهای مسلح هستند. یعنی پهپاد قاهر که گویا اسم جدیدی هم به خودش گرفته که هنوز به صورت رسمی اعلام نشده و دیگری ناو پهپادبر شهید باقری. پهپاد قاهر در واقع نمونه کوچک شده جت نسل 5 قاهر هست که حدوداً 35% از نمونه قاهر کوچکتره. این پهپاد میتونه در ارتفاعات پایین در مناطق خلیج فارس برای دشمنان ایران خطرناک باشه، حتی خطرناکتر از اژدر. در رابطه با ناو شهید باقری هم این شناور بعد از دوره 3 آزمایشات دریایی که در واقع مربوط به آزمایشات پروازی شناور بود آمادگی الحاق شده و انتظار میره تا بهمن ماه آمادگی الحاق رسمی بشه. البته این هم خدمت شما عزیزان بگیم که الحاق شدن شناور به معنای عملیاتی شدن و رفتن به مأموریت نیست و ممکنه بین 6 ماه تا 2 سال طول بکشه که آماده یک مأموریت بین‌المللی بشه. اما بریم سراغ ارتش. ارتش طی 2 عملیات اسرائیل موفق شد که نظر تأسیسات نفتی و هسته‌ای ما آسیب ببینه. اگه یادتون باشه اسرائیل در حملات اول خودش به خاک ایران تأسیسات نتنز رو هدف قرار داد و با استفاده از تجهیزات بدون سرنشین یا همون پهپادها به نتنز حمله کرد که با اقدام مناسب نیروی هوایی ارتش این حمله به نتنز ناکام موند. ارتش امسال دست پر به میدان رونمایی ها اومده، از رونمایی از سوخو 35 روسی و یاک 130 تا رونمایی از پدافند هوایی کوتاه برد و میان برد که اطلاعات این رونمایی ها احتمال زیاد هفته آینده انجام داده خواهد شد. در رابطه با پدافندهای جدید ایران اینو خدمتتون بگم که این 2 سامانه برای حفاظت از تأسیسات حیاتی کشور ساخته شده، از جمله تأسیسات هسته‌ای ایران.
طبق گفته فرمانده قرارگاه پدافند هوایی خاتم الانبیاء ارتش که مسئول حفاظت از ایران هست، این سامانه‌ها قدرت بازدارنده زیادی رو به ایران میدن که باعث میشه دشمنان نتونن به راحتی به ایران حمله کنن. البته این مورد رو هم بگم که پدافند ارتش در حال ساخت رادارهای برد بلند هم هست و جدیداً تصاویری از شمال کشور پخش شده که نشون میده نپاجا در حال ساخت یک رادار برد بلند نظیر هست که حقیقتاً مهمترین رادار برد بلند ایرانه و بالای 1000 کیلومتر رنج کشف داره. مورد آخر راجع به نپاجا و نهاجا بحث علاقمندی این دو سازمان به پهپاد سنگین قاهره که گویا شایع شده بعد از نتسا و نهاجا که علاقمندهای اصلی این پهپاد بودن، حالا نپاجا هم به این مورد اضافه شده و قرار از این پهپاد به عنوان یک پهپاد پدافندی زیر نظر پروژه رسول استفاده کنه. یعنی این پهپاد به تجهیزات راهگیر مجهز بشه مثل موشک‌های AD-08. نیروی بعدی که قرار سلسله الحاقات رو انجام بده نداجا هست. نداجا برعکس تمامی نیروهای مسلح برنامه‌های بیشتری برای رونمایی داره، از موشک سوپرسونیک و هایپرسونیک گرفته تا موشک جدید 700 کیلومتری برای ناو دیلمان و سهند. جدای از این موارد، نداجا پهپادهای راهگیر و سنگین رو هم در حال ساخت داره و قطعاً طی ماه‌ها و سال‌های آینده از این موارد رونمایی خواهد کرد. البته نداجا همانند روسیه قدرت اصلی خودش رو در بحث دریانوردی برده زیر آب و قرار زیردریایی فاتح 2 رو رونمایی کنه که این زیردریایی گویا توانمندی‌های جدیدی داره و قرار کد 021 رو برای خودش در نیروی دریایی ارتش ثبت کنه. مورد بعدی راجع به نداجا، ناوها و تجهیزات دیگر هست که یک لیست بلندبالا هست، همچون ناو زاگرس و تفتان و سینا تا ناوهای بالگردبر و حتی بالگرد طوفان 3 و البته میرو و هاورکرافت رو باید به این لیست نیز اضافه کرد. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خدایا رو نگهدار.